In Iran, about 200,000 people practice China's martial arts, Kung Fu. Some of them have become Kung Fu masters who know well not only how to practice, but also the philosophy behind the Chinese martial arts. Hossein Hazrati used to learn Shaolin Kung Fu in Shaolin Temple, a Kung Fu shrine in central China's Henan province. هر روز ساعت بودن 5 صبح زنگ اون ناقوس معبد شاولین به صدا در میاد و راهب‌ها سریع لباسانی می‌پوشن. به مدت بودن شاید 1 ساعت و نیم 2 ساعت بعد میان به کار روزمرهشون که حالا هم آموزشه و هم حالا خودشون به کتابخونه‌هایی که در اونجا هستش مراجعه میکنن برای اطلاعات بیشتر. فلسفه این ورزش رزمی مثلا شاولین فقط بیشتر روی بحث تفکر و اون آرامش به آرامش رسیدن بود. 100%. ببینید شما در 1 متر میتونید تمرین کنید. شما در خونه خودتون میتونید پنجره رو باز بذارید و در یک فاصله در یک فضای 1 متری تمرین کنید. Shuri Hassanzad practices Wing Chun, a martial arts school originated in South China. ولی جذابیتی که تو ووشو هست تو سبک‌های دیگه من کمتر دیدم. 5 تا فرم داره، همش هم ساده است، همش هم از تو خود بدنه، یعنی خارج بدن نیست، همش هم در جا میشه تمرین کرد. خیلی هم ساده است. وینگ چون بخش‌های مختلفی داره. بخش‌های فرم هست که همون تالو آدمک چوبی هستش، باب چامدو هستش و چوب بلند 3 متر و نیم.